همسر الناز نبیعی از قربانیان حمله موشکی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به هواپیمای مسافربری اوکراین میگوید خانواده قربانیان از سوی دستگاه‌های امنیتی با هدف منع از دادخواهی و پیگیری قضایی تهدید به زندان و تجاوز جنسی شده اند. جواد سلیمانی همسر الناز نبیعی از قربانیان حمله موشکی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به هواپیمای مسافربری اوکراین امروز دوشنبه 12 اسفند ماه در صفحه اینستاگرام خود نوشت خانواده قربانیان را به خاطر دادخواهی تهدید می کنید، به اطلاعات می برید، می گویید آنچه با پدر پویا بختیاری کردیم با شما می کنیم، تهدید به تجاوز جنسی می کنید. جواد سلیمانی در این پست اینستاگرام خود حساب‌های اینستاگرام علی خامنه‌ای، حسن روحانی و محمد جواد ظریف را تگ کرده و خطاب به حکومت ایران نوشته است کودنهای احمق، گور خود را دارید با سرعت بیشتری میکنید، مادری که عزیزش را تکه تکه کرده اید تهدید میکنید، به زور با پدرش مصاحبه میکنید، خاک بر سرتان، در لجنزار ظلم و شرارت فرو رفته اید. همسر الناز نبیعی نوشت که وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در کثافتکاری با یکدیگر رقابت می کنند. وی در اینستاگرامش نوشت رژیم ایران، رهبر صفاک و عمله‌هایش بدانند روز انتقام مظلوم از ظالم بسیار سخت‌تر از روز ظلم ظالم به مظلوم خواهد بود. سلیمانی در یادداشت خود اعلام کرد به زودی سرگذشت تهدید یکی از خانواده‌های قربانیان را شرح خواهد داد. تعدادی از خانواده‌های کشته شدگان هواپیمای مسافربری اوکراین دیماه 98 با محفوظ ماندن اسامیشان در دادگاه اونتاریای کانادا از علی خامنه‌ای، سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و مقامات دخیل در این حمله موشکی شکایت کردند. همچنین تعدادی از این خانواده ها با نامه‌ای به سازمان بین المللی هوانوردی و دیوان بین المللی دادگستری خواستار بررسی و تحقیق بر روی جعبه سیاه هواپیمای پرواز 752 شدند. اما شیوع ویروس کرونا در دنیا، پیگیری حمله موشکی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به این هواپیمای مسافربری را که منجر به کشته شدن 176 سرنشین آن شد تحت تأثیر قرار داده است. هرچند پیش از شیوع گسترده کرونا نیز جاستین ترودو نخست وزیر کانادا در حاشیه کنفرانس امنیتی مونیخ با محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی ایران دیدار و خوشوبش کرد که در فضای مجازی با انتقادهای بسیار گسترده روبرو شد.